süs. Verdi der şey. Duvar lazım yuva. Fereshte çünkü pilav yiyorsun. Tarihe ne şey? Öyle. Hocam o yer var zaten. Hocam o yer var zaten.
شیر رو که جوشوندیم سرد شد. وقتی گاوا میدوشن نصفشو برای گوساله میذارن. بعد میجوشونیم سرد که شد موقع ما یه ذره ولرم باشه یه قاشق ماست چیز میکنیم میزنیم میریزیم توش به هم میزنیم. حالا خواستیم دیگه تو ظرف مخصوص بس چیز کنیم ماست بندی کنیم کیلویی 5 کیلویی اینا که قیف میذاریم خالی میکنیم. خواستیم تو خود قابلمه باشه که دیگه همینجوری یا یه دستمالی چیزی میندازن روش. من نه اینجوری میذارم خودش مایه میگیره یه همچین ماست. دو بار صبح یه بار شبم یه بار غروبم یه بار. این تقریبا 2 ساعت 3 ساعت دیگه آماده است. پنیرم شیر رو میجوشونیم میذاریم سرد میشه کم تقریبا 10 دقیقه که جوشید. بعد از 10 دقیقه جوشیدن یا دوباره 10 دقیقه صبر میکنیم. یک کاسه آب ماست اضافه میکنیم چون میخوایم شیرش جوشیده باشه. با ما یه پنیر خراب میشه ترش میشه. با آب ماست یک کاسه آب ماست بهش اضافه میکنیم حالت دلمه میشه میندازیم تو دستمال و پنیر درست. این تقریبا اینم 2 ساعت طول میکشه تا پنیرش آماده بشه. از 2 کیلو شیر 200 گرم 300 گرم پنیر 300 گرم پنیر بله چون آبش گرفته میشه دیگه قالب بندی میشه دیگه تقریبا 200 گرم 300 گرم پنیر. اینم پنیر آماده است. با شیر جوشیده پنیر درست کردیم. پنیر بومی محلی.